سلام بچه‌ها، چطورید؟ خیلی خوش اومدید به چنل آنیشو. خب ما یه چند وقتی به خاطر سری مشکلات و اتفاقایی که داشتیم نتونستم براتون ویدیو بذارم، اما سعی میکنم از این به بعد پشتم براتون ویدیو بذارم و کلی انیمه خوب بهتون معرفی کنم. و تو این ویدیو هم میخوام 7 تا انیمه بهتون معرفی کنم که شباهت‌های خیلی زیادی به انیمه شیطان کش دارن و واقعا ارزش دیدن دارن و گرافیک خوبی هم دارن و هر کدومشون یک یا چند تا ویژگی های داستان شیطان کش رو دارن. بریم سراغ ویدیو. یکی از انیمه‌های جدیدی که بهار امسال پخش شد و جدا از گرافیک خوبش داستان خیلی جالبی هم داشت. ماجرا درباره خواهر برادری به اسم جینتا و سوزونه است که از خونه فرار میکنن و کمی بعد تورا یه نگهبان معبد اونا رو میبینه و به سرپرستی قبول میکنه و اونا رو با خودش به روستایی به اسم کادونو میبره، روستایی که توسط راهبی در برابر اهریمنا محافظت میشه. سالها میگذره و این خواهر برادر ما بزرگ میشن و دختر اون نگهبان معبد عاشق جینتا میشه، اما برخلاف نظر واقعیش قرار راهب و محافظ بعدی دهکده بشه و به اجبار باید با شخص دیگه ازدواج کنه. بعد این اتفاق سوزونه خواهر جینتا که یه کاراکتر مرموزی توی انیمه داره از یه اهریمن پیشگو میشنوه که شیرایوکی قراره با کس دیگه ازدواج کنه و جینتا فکر میکنه اون داره به برادرش خیانت میکنه و سزاوار مرگه، که تو ادامه از پشت پرده داستان و اتفاقات خیلی شوکه کننده سر در میارید و راز شخصیت سوزونه هم براتون برملا میشه که یکی از انیمه‌های مرموزیه که پیشنهاد میکنم حتما ببینید. اثر معروف و زیبایی که سالها پیش منتشر شده و تا الان الگوی خیلی از انیمه‌های دیگه بوده، مخصوصا خود شیطان کش. اگه این انیمه رو هنوز ندیدین برید سراغش که یکی از بهترین انیمه‌های ساموراییه و یکی از محبوب‌ترین انیمه‌های خودم هم هست. داستان درباره شمشیرزن بی خانمانی به اسم هیمورا کنشینه که از یک شهر به یک شهر دیگه سفر میکنه. یه روز با دختر جوانی به اسم کاورا آشنا میشه که آموزشگاه رزمی پدرش رو اداره میکنه. بعد از آشنایی این دوتا یکم جلوتر که میریم میفهمیم که یک گروهی میخوان وجهه باشگاه پدر کاورا رو خراب کنن و اینجا کنشین وارد داستان میشه و اونا رو شکست میده و کاورا به کنشین پیشنهاد میده که توی باشگاه اونا بمونه و توی کارا کمکش کنه، ولی خب همیشه همه چیز خیلی ساده و آروم نمیمونه و گذشته کنشین باعث بیشتر شدن دردسرا میشه. بهتون پیشنهاد میکنم حتما این انیمه رو ببینید، مخصوصا اگه از شخصیت مهربون تانجیرو خوشتون میاد. یکی از کمتر شناخته شده ترین انیمه های این لیست انیمه جذاب لبخند زیر ابر. داستان درباره 3 تا برادره که سالها پیش پدر و مادرشون مردن و الان دارن معبد اونا رو اداره میکنن. تنکا برادر بزرگتر اونا بعد از مرگ والدینشون هم براشون برادر بوده هم پدر و مادر و اون برای درآوردن خرج زندگیشون به پلیس کمک میکرده تا زندانیای فراری رو دستگیر کنن. این 3 تا برادر توی شهری زندگی میکنن که یه طلسم افسانه‌ای به اسم اوروچی وجود داره که هر 20 یا 30 سال توی بدن یه نفر از اهالی این شهر تناسخ پیدا میکنه و همه چیز رو نابود میکنه. حالا این بار نوبت این 3 تا برادره که با کمک خاندانای دیگه باید جلوی این اوروچی رو بگیرن. این انیمه رو اصلا از دست ندید که یکی از بهترین انیمه‌های این لیسته، هم مبارزات خوبی داره هم داستان جذابی داره. دنیا به 2 دسته موجوداتی به اسم کاتاواره ها و انسان ها تقسیم شده که تو این بین افرادی هم هستن که میخوان مرز این دو رو از بین ببرن. یکی از این افراد دختر به شکل روبا به اسم تاماه
که همراه برادرش جینکا سفر میکنه تا با انسان‌ها دوست بشن و از اونها در برابر شر و بدی محافظت کنن که تو یکی از سفرهاشون با یه پسر ترسوی به اسم شینوسکه آشنا میشن و داستان از اینجا شروع میشه. تو ادامه مسیرشون به کسایی برخورد میکنن که سعی دارن با استفاده از آزمایش‌های عجیبی انسان‌ها رو تبدیل به هیولاهای بزرگی کنن که از خودشون هیچ اراده‌ای ندارن. تا ما بعد از فهمیدن این موضوع قسم میخوره کسی که این کارو میکنه رو از بین ببره و شما رو با داستانهای تاریک و رازهای پشت پرده دنیاش روبرو میکنه. این انیمه رو حتما ببینید که یکی از خاص‌ترین انیمه‌های این چند وقت بوده. داستان درباره 12 شمشیر افسانه‌ایه که بعد از سالیان خیلی زیادی اونا رو از هم جدا کردن و هر کدوم دست یکی افتاده. حالا شوگون یا همون پادشاه میخواد که این شمشیرها رو دوباره برگردونه کنار هم و کلکسیونش رو کامل کنه. پس به یکی از افرادش به اسم توگامه که سالها پیش خانواده‌اش شورش کرده بودن و به مرگ و تنزل رتبه محکوم شده بودن مأموریتی میده که اگه 12 شمشیر رو برگردونه بهش مقام اشرافیش رو برمیگردونه. این شمشیرها قدرت‌های ماورایی به اسم سم دارن که باعث میشه کسایی که برای پول کار کنن بهش طمع کنن و کسایی که برای شرافت کار میکنن هم به قدرتش تشنه بشن. پس دوگامه دنبال کسی رفت که قدرت شمشیر روش تأثیری نداشته باشه. اون به جزیره تبعیدیا میره و از پسر خانواده بزرگ یاسوری میخواد که با تکنیکای خاندانش با اون به سفر بیاد و بهش کمک کنه تا این 12 شمشیر رو برگردونه. یکی از آندرریتد ترین انیمه‌های سامورایی چند سال اخیر همین انیمه است و داستان جذابی هم داره. پیشنهاد میکنم حتما ببینید. انیمه سیریوس شکارچی تقریبا همون دنیای شیطانکش و اتفاقاشه، ولی به جای شیطان خوناشاما هستن که مردم رو شکار میکنن و گروه شکارچی‌ها باید اونا رو شکست بدن. داستان درباره پسر به اسم یولیه که از قبیله خاصی به اسم سیریوساست و یه خونه خاص به اسم هلال رو داره. یولی تو یک شب تمام خانواده‌اش و قبیلش به دست خوناشاما کشته میشن، ولی اون فرار میکنه و توسط یه شکارچی نجات داده میشه. بعد از اون قسم میخوره که تمام خوناشاما رو بکشه و از بین ببره. از اون وقت خوناشامای بالا رتبه‌ای برای به دست آوردن قدرت اون هلال دنبال این پسر میگردن. حالا یولی هم باید انتقام خانواده‌شو رو بگیره، هم نباید اجازه بده این قدرت دست کسی بیفته. اما اون وارد اتفاقای خیلی بزرگتر از حد تصورش میشه. این انیمه گرافیک و فایت‌های چشم‌نوازی داره و بهتر از دستش ندید. انیمه یایبا افسانه سامورایی. یایبا یه پسر بچه‌ای که با پدرش توی جنگل برای اینکه یه سامورایی قوی بشه با گوریلا تمرین میکرده که موقع فرار از دست حیوونا وارد شهری توی ژاپن میشه. تو ادامه خیلی اتفاقی دوست قدیمی پدرش اونو میبینه و به خونش میبره. یایبا که همیشه دنبال دردسر و دنبال حریف قوی برای مبارزه با اونیمارو آشنا میشه و بعد از کلی آزار و اذیت ناجوانمردانه این بنده خدا رو شکست میده. اونیمارو بعد این اتفاق خیلی عصبانی میشه که تو همین بین یه شمشیر عجیبی رو پیدا میکنه که نسل به نسل توی خانواده چرخیده و قدرت فوجین یعنی خدای باد رو داره و حالا میخواد انتقام شکست تحقیرآمیزش رو از یایبا بگیره. و حالا یایبا برای اینکه بتونه جلوی فوجین رو بگیره به دنبال شمشیر راجین یعنی خدای رعد میگرده و اینجا تازه داستان افسانه‌ای سامورایی ما شروع میشه. انیمه مورد قبول و خوبیه و اگه انیمه‌ای با سبکای قدرت‌های طبیعی مثل انیمه شیطانکش خوشتون میاد این انیمه رو ببینید. خب خیلی ممنون که این ویدیو رو تا آخر دیدید. اگه انیمه دیگه میشناسید که شباهتایی به انیمه شیطانکش داره همین زیر بنویسید که بقیه هم بتونن ببینن. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. تا ویدیو بعدی خداحافظ.